بر بنیاد اطلاعات سرپرست دفتر سایه کمیسیون مستقل انتخابات جوش جان، روند شمارش آرا پس از ساعت 8 دیشب شروع شد که 4 ساعت بعد درازا انجامید. وی میگوید که آمارهای نخستین نشان میدهد که در ولایت جوش جان بیش از 50,000 نفر در انتخابات شرکت کردند. ما نتایج در همون محلاتی که شمار شده یک نقل کاپیش نصب کردیم و یکش هم برای کاندیدی برنده دادیم، یک کاپیش هم نزد کمیسیون شکایت انتخاباتی هست. ارقام دقیق ما صلاحیت توحیدی آرا را در کل نداریم در مجموع محلات و مراکز و یک کاپی اصلی ازی انشاءالله به کمیسیون مستقل انتخابات به کابل ارسال میشه. به عنوان نمونه ما 3 مرکز رای دهی را در شهر شبرغان مرکز ولایت جوش جان گشتیم، اما در هر 3 مرکز رای دهی فهرست از شمارش آرا وجود نداشت، در حالی که رئیس دفتر ساحه‌ای کمیسیون مستقل انتخابات جوش جان میگوید در تمامی این مرکزها فهرست از شمارش آرا نصب شده است. سرپرست دفتر ساحه‌ای کمیسیون مستقل انتخابات جوش جان میگوید قرار بود در روز انتخابات 53 مرکز رای‌دهی در جوش جان باز باشد، اما به علت آنکه طالبان 14 مرکز رای‌دهی را در این ولایت آماج قرار دادند، 3 مرکز رای‌دهی در ولسوالی‌های فیض‌آباد و آقچه بسته ماندند که انتخابات در این مرکزها امروز یکشنبه برگزار می‌شود. محل رای‌دهی که در استقامت‌های ولسوالی آقچه و فیض‌آباد بود بسته بودند، که امروز خوشبختانه ما دوباره تامین امنیت کردیم و نیروی بیشتر را اونجا اعزام کردیم تا این پروسه به وجه احسنش پیش بره. در این میان رئیس فعالان جامعه مدنی جوش جان میگوید که هرچند مردم در این ولایت به گونه گسترده در انتخابات مجلس نمایندگان شرکت کردند، اما نارسایی‌هایی نیز از سوی کمیسیون مستقل انتخابات وجود داشت. ترن یک کسایی که تذکره داشتن استیکر زدگی بود، در لیست نامشان نبود و این پرابلم بزرگی بود، و یک کسایی که لیستشان بودن و یک کسایی باز در لیست بعض دیتابیس های از اونها غلط شده بود، مثلا در اونجا نوشته بود که 129 در آخر نمبرشان و اینجا اینا دیتابیس رسانده شده 130. این تو مشکلات هایی که چالش هایی که وجود داشت. در 3 ولسوالی ولایت جوش جان انتخابات مجلس نمایندگان به علت تهدیدهای امنیتی برگزار نشد، اما در 7 ولسوالی دیگر این ولایت مردم به پای صندوق های رای رفتند تا 5 نمایندهشان را از میان 30 نامزد انتخاب کنند.